रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ. کسی پیش مونا هست؟ نه، مونا خوابیده. راستش تو منتظر جوابم بودی، پس بهتره الان به جوابش رو بدم. من قبلا خیلی تلاش کردم بشناسمت، اما نتونستم درست بشناسمت. فکر میکردم دختر خودخواه و مغروری هستی، ولی تو از بقیه متفاوت‌تر بودی. بعدش خیلی خوشحال شدم از این که با تو دوستی کردم و به نظر من این دوستیمونو بذاریم فعلا همینطوری بمونه، چون نباید زیاد عجله کنیم. بعضی آدم‌ها هم بعد ازدواج حتی با هم دوست نمیشن، فقط یه زن و شوهر معمولی میشن. و به نظر من بهتره به این رابطمون یه خورده زمان بدیم که بهتر بشناسیم. اگه زمان اجازه داد ما شریک زندگی هم میشیم، اگرم اجازه نداد خب همینطور دوست میمونیم و من هر دوتاشو قبول دارم. آره کاملا درست میگی. ممنونم. بفرما، بیا غذا تو بخور. آروم و یواش بخور، دیگه نیازی نیست از کسی بترسی. حالا جایی که من باشم تو هم میتونی اونجا بدون ترس باشی. آره خونه یه باباشه نه؟ که بدون هیچ ترس و خطری میمونه و کسی هم نیست که بهش چیزی بگه؟ اگه پسرم نمیتونه اینجا بمونه پس منم نمیتونم. دیگه خیلی تهدید کردین مامان. من و گلزار همین امروز از اینجا میریم. آره راحت برو، اما اول ببین اون باباش اجازه میده راحت بمونین اونجا؟ چی کار میکنی؟ شهر رو ترک میکنی؟ یا کشور رو ترک میکنی؟ کجاها این بچه رو با خودت قایم میکنی ها؟ مامان نکنه با بلال تماس گرفتین و بهش چیزی گفتین؟ نه هنوز که نه، ولی من شمارش رو دارم. اگه قول بدی که با عابد ازدواج کنی پس میذارم که گلزار باهات بمونه، اما اگه نه پس همین الان باهاش تماس میگیرم و این ماجرا رو همینجا تمومش میکنم. مامان لطفاً با عمو عابد ازدواج نکن. مامان شما با بلال تماس نمیگیرین؟ چرا نباید تماس بگیرم ها؟ اول دخترم و خودش ازم دزدید، الان پسرش داره این کارو میکنه و تو به خاطر این داری با هم دشمن میشی. فکر کردی به این راحتی میذارم؟ عجبا. به به شگفت خانوم، به به. تا الان که بزرگا نفرینت میکردن، از الان قراره بچه هاتم نفرینت بکنن. تو یکی ساکت باش، این همه آه و نفرین دنبالمه، حالا یه نفرین دیگه هم باشه. مامان ازتون خواهش میکنم با بلال تماس نگیری لطفاً مامان. باشه تماس نمیگیرم. تو قول بده با عابد ازدواج کنی، من تماس نمیگیرم. مامان بهشون قول ندی. مامان من الان تو موقعیتی نیستم که بتونم بهتون قول بدم. ایرادی نداره دخترم، مشکلی نیست. من که موقعیت تماس گرفتنو دارم نه؟ اینجور بچه به دنیا آوردن چه فایده داره؟ که ازش یه مدل متحرک بسازی؟ و بچت هر کار دلش خواست بکنه، هر طور خواست مامان باباشو تهدید کنه. واسه من داره از سنگدلی حرف میزنه. بچه اگه هر کاری بکنه و بعدش با صورت به زمین بخوره اون هیچی نیست، اما اگه مامان و بابا سختگیری بکنن اون میشه تهدید. دختر تو قول میدی یا نمیدی؟ مامان لطفاً بهش قول نده. باشه من ماجرا رو تمومش مامان وایسین اینجا وایسین. من بهتون قول میدم بعد از تموم شدن طلاقم و بعد تموم شدن عده‌ام
حتما با عابد ازدواج میکنم. पास मेरे आस छुपी गुलजार! है, आस मेरी सांस जुड़ी है, जख्म सारे गिन लिए हैं, अश्क नैनों से चुन लिए हैं. تلاش کن منو درک کنی گلزار. الان من هیچ چاره‌ای ندارم. نمیتونم تو رو از دست بدم، نمیتونم عصبانیت مامان رو به جون بخرم. الان تا طلاق گرفتن و تمام شدن عده خیلی وقت مونده. ممکنه تا اون وقت تصمیم مامان عوض بشه. پسرم، به نظر من الان فقط باید صبر کنیم و خودمون رو به دست زمان و شرایط بسپاریم. و وقتی طلاق بگیرم و زمان عده تموم بشه، من باید با یکی ازدواج کنم، مگه نه پسرم؟ پس چرا اون عابد نباشه؟ गुमसुम अंधेरों में मैं अनमोल सवेरा हूँ, पर्दों के पीछे एक आंगन है, उस आंगन में अकेला हूँ. سلام علیکم خاله. سلام پسرم. الان دیگه میتونی با سارا با هم برین تفریح. خب پسرم، یه بار دیگه هم میگم، در ضمن با دوبار تلاش کردن چی ازت کم میشه؟ ها؟ این بار من ضمانت میکنم، اون مخالفت نمیکنه. ببینین خاله، تو چه جور مردی هستی؟ هم عاشق میشی و هم از ابراز کردنش میترسی؟ پسرم، من میتونم سارا رو مجبور کنم، ولی ذهنیتشو که تو باید تغییر بدی، نه؟ اینقدر بهش علاقه و توجه نشون بده که اون گذشته و بچه‌هاشو فراموش کنه و برای همیشه و همیشه مال تو باشه. باشه، من باش صحبت میکنم. باشه پسرم، خوبه. خداحافظ. اما مامان جان، الان که گلزارم پیش ساراست، اون چطور میتونه بچه‌هاشو فراموش کنه؟ دخترم، تو بذار یه بار سارا به سمت عابد جذب بشه. این که پسر اون عوضی رو چطور از زندگی سارا بیرون کنم، این کار منه. تو فقط به من بسپار. سارا خانوم، شما که هنوز اینجا نشستین، باید بریم. آقا فقط یکم دیگه موده، تا یه ربع دیگه کارم تموم میشه و میام. ولش کنین، اونقدر مهم نیست، فردا انجامش بدین. بیاین. باشه، پس من سیستمو خاموش کنم، تا 5 دقیقه دیگه خیلی میام. خوب، عجله کنین، من تو ماشین منتظرتونم. باشه. شما دوتا قرار جای خاصی برین؟ آره، راستش یه جلسه هست، قرار اونجا حضور پیدا کنیم. سارا، تو اصلا دروغگوی خوبی نیستی. واسه همین دروغ نگو. این یه رابطه جدیده، پنهانش نکن. هر طور هست بذار پیش بره. راستش خاله، آقا عابد 2 بلیت سینما گرفته. ازم میخواد که من باش برم سینما. آره میدونم، بین شما دوتا یه خبری هست. ولی یه چیزی یادت باشه سارا، مامانت آدم ساده‌ای به نظر میرسه، اما خیلی زرنگه. خب برو دیگه، حتما دیرت شده. زندگی فقط همین یه باره، ازش لذت ببر. दो दिलों की इस भंवर में घूमती है जिंदगी, देखता हूँ ख्वाब में बस झूमती है जिंदगी. दुख सुख तो आते जाते हैं, मैं दुख ही क्यों झेला हूँ. पर्दों के पीछे एक आंगन है, उस आंगन में अकेला हूँ. الو
میدونم که تو پارکینگ منتظرم. معذرت میخوام، من نمیتونم باهاتون به سینما بیام. خب سرم خیلی درد میکنه، نمیتونم تحملش کنم. صبر کن. آخه دختر، تو خودتو چی فرض کردی ها؟ مگه سیندرلایی یا از آسمون افتادی ها؟ من عابدو همش به سمت تو هول میدم. مردم به زن مطلقه حتی نگاه هم نمی کنن، ولی تو ناز و عدوها تمومی نداره. مامان، من فقط قول دادم که باهاش ازدواج میکنم، نه اینکه باهاش برم بیرون. خب بیرون رفتن قبل از ازدواج چه اشکالی داره آخه؟ من اونو خوب میشناسم، دیگه دلیلی نمیبینم که باهاش برم بیرون. مامان آخه دختر احمق، تو اونو به عنوان رئیست میشناسی. الان باید تلاش کنی به عنوان شوهر بشناسیش. تلاش کن که بتونی باهاش به یه تفاهمی برسی. تو مسئله بلال که کاملا اشتباه کردی. الان دیگه نمیتونی برای بار دوم اشتباه کنی. ولی مامانم به عمو عابد اصلا نمیاد. تا سکت. گلزار، تو حرف بزرگتر نپر. یالا برو تو اتاقت. مامان شما چتون شده؟ بعضی از حرفا رو نباید جلوی بچه ها زد. شما هم بچه دارین، باید این موضوع رو بهتر از من بدونین. اول تو به هم قول بده که با عابد میری بیرون تفریح. آخه من تا کی باید به شما قول بدم مامان؟ تو به بلال 100 تا قول دادی و همه زندگیت هم نابود کردی دختر. حالا واسه درست کردن زندگیت اگه چند تا قولم به مامانت بدی اشکالی دیگه داره؟ بسه مامان، محض رضای خدا اینقدر نمک رو زخمم نپاشین. از این به بعد باش میرم بیرون. باشه، فقط منو راحت بذارین. خب اگه میخواستی از اول قبول میکردی، الکی سرمو به درد آوردی. این دیگه چه حرفیه رومینا؟ ما از تو بیشتر از اینا انتظار داشتیم دختر. انبر، من توی زندگیم یه چیزی یاد گرفتم. بدون دیدن و شناختن کسی نباید ازش انتظار داشته باشی. ببین، لطفاً درس زندگی به من نده رومینا. فقط اینو بگو که میتونی این کارو بکنی یا نه. تو چرا داری با این لحن با من حرف میزنی؟ نه دخترم، تو ناراحت نشو. این لحن حرف زدنش همین جوریه، منظور بدی نداشت. ببین رومینا، من اگه به کسی میگم دوست، باهاش رو راستم و انتظار دارم اونم با من همین جوری باشه. من چاپلوسی کردن و بلد نیستم. اونم با تو که قرار فامیل بشیم و یه عمر با هم دیگه زندگی کنیم. اما خاله، ازدواج که زورکی نمیشه. دخترم، ما که نمیخوایم بهت زور بگیم آخه. ولی به بلال دارین زور میگین. دارین اصرار میکنین با من ازدواج کنه. اینم زورگوییه دیگه. اینطوری به منم دارین زور میگین. لطفاً اینقدر به بلال اصرار نکنین. من نمیخوام دوستمو از دست بدم خاله. که اینطور تو میتونی نابود شدن زندگی دوستتو ببینی؟ خدا نکنه زندگیش نابود بشه انبر. بعد از راحت شدن از دست زنداداش سارا اگه گیر اون آبجیش بیفته یا دوباره زنداداش به زندگیش برگرده، اون وقت من اینو ازت میپرسم. دخترم، من میدونم بلال باهات مخالفت کرده. اون نادونه، خوب و بدشو نمیفهمه، واسه همین نمیتونیم اونو به حال خودش بذاریم عزیزم. دخترم، تو اینقدر زود شکستتو نباید قبول کنی. فعلا در این مورد نمیخوام هیچ حرفی بزنم. من هرچی میخواستم بگم و گفتم. لطفاً بیش از این اصرار نکنید. خداحافظ. انبر، نباید اینجوری باهاش حرف میزدی. خب غذا تو بخور بچه. تا کی میخوای همینجوری بهش زل بزنی؟ عجب آدم سیریشیه این پسره. خوب شد اومدی دخترم. اینو ببین، ناهار درست کردم. هر چقدر از اینجا صداش زدم خواهش کردم، از اتاق بیرون نیومد. الان شامم براش درست کردم. نیم ساعته که بهش زل زده. دریغ از خوردن یک لقمه. من کم آوردم. بعد تو میگی که مراقب پسرت نیستم. حالا خودت لقمه دهنش بذار و غذا بده. من نمیتونم. گلزار، چی شده؟ چرا شامتو نمیخوری؟ مامان بزرگ همه روز به بابام فحش داد.
بفرما، اینم از شازدت. پسر من کی فوش دادم؟ لج کرده بود. منم 3-4 باری همینجوری از دهنم اسم باباش در رفت. مگه اون فرشته خداونده ها که نمیتونم حتی اسمشو ببرم؟ مامان شما ساکت باشین. گلزار بیا پسرم، شام تو بخور. شما با من شام نمیخورین؟ چرا نخورم؟ من باهات شام میخورم. شما با عمو عابد شام خوردین و اومدین نه؟ کی بهت اینو گفته؟ آخه شما از سر کار انقدر دیر بر نمیگردین. آره ولی امروز کارم زیاد بود، برای همین دیر شد. مامان به من دروغ نگین. شما دیروز به مامان بزرگم گفتین که با عمو عابد میخواین برین بیرون. امروز هم که باهاش رفتین بیرون و با هم دیگه بیرون شام خوردین. خب هر کاری کرده باشه، هر جایی رفته باشه، تو کی که میپرسی؟ پسرش هستی پسرش بمون، لازم نیست واسش بابا بشی. مامان چتون شده؟ این چه حرفیه؟ اون بچه است، یه ذره مراعات کنی. دخترم یه ذره از عقلت استفاده کن. امروز ازت سوال جواب میکنه، فردا پس فردا بهت دستور میده. اول برده باباش بودی، الان میخوای برده این باشی؟ تو از خودت حق اختیار نداری نه؟ من میتونم پسرمو خودم تربیت کنم یا شما هم تو این دخالت میکنین؟ تو این پسرت برین به درک. ناز و ادای پسر اون عوضی رو هم بکش. به من چه؟ دیدین مامان بازم به بابام فوش داد. مامان بزرگ فوش نداد، فقط حرفش رو زد. حرف نیست، داره از بابام بد میگه. همیشه هم همین کارو میکنه. اون بابات اگه مراقب مامانت میبود فوش نمیداد و کتکش نمیزد، هر لحظه به گریه نمینداختش. الان لازم نبود مامان دنبال یه آدم دیگه باشه. گریه واسه 1-2 روزه، نه واسه همه ی عمر. اومده واسه من از باباش دفاع میکنه. چتون شده؟ این چه کاریه مامان؟ یه ذره از خدا بترسین، اون فقط بچه است. این چه جور بچه ایه؟ اگه باباش خوب میبود که اینجوری از خونش فرار نمیکرد. این خودش از باباش فرار کرده و اومده پیش تو قایم بشه. حالا داره تلاش میکنه تو رو سمت همون باباش هل بده. این میدونه که اعصابت خورده، اما هی داره عذابت بد میگه و بیشتر خوردش میکنه. من نه خیر، شما دارین اعصاب مامانمو خوردش میکنی. دیدی؟ پسر همون باباست نه؟ ادب و تربیتش به همون بابا رفته. گلزار دیگه ساکت میشی و هیچی نمیگی. مامان شما برین داخل، من خودم باش حرف میزنم. دخترم به نظر من این فرار کردنش همش یک نقشه است. به نظرم این نقشه اون بابای مکار و حیله‌گرشه تا این بتونه از باباش جلوی تو دفاع بکنه. حالا ببین بابای من بد نیست، شما بد هستین. شما همیشه مامانمو بر علیه بابام تحریک میکردین. شما اینا رو از هم جدا کردین. شما بدین. گلزار به مادر بزرگ بی احترامی کردی. خونه اون بابا تو رگاته. بالاخره تو هم چهره واقعی تو نشون دادی. برو گم شو از اینجا، از جلوی چشام برو. زبون درازی میکنه. دختر ولش کن این بچه رو. بیا غذاتو بخور. من گرسنم نیست. بی خیال شگفته خانم، خودت بخور. اینا که همیشه به غذا بی احترامی میکنن. بسم الله. اینو میدونستم که تو اینجور کارا حیله‌گری، ولی این که بین یه مادر و پسر خلأ به وجود بیاری، اینو نمیتونستم حدس بزنم. خلأ که بالاخره یه روزی پر میشه، اما من زمانی آرامش پیدا میکنم که ماجرای این بچه رو به اتمام برسونم. به خدا قسم نمیذارم یه دقیقه هم بچه اون عوضی خونه من بمونه. اما مامان جان، گلزار خیلی برای سارا مهمه. اگه شما این کارو کردین نکنه سارا باهاتون اختلاف پیدا کنه. در واقع اون پسر امروز واقعیت تو بهت نشون داد، اون آینه رو بهت نشون داد. ولی مشکل تو اینه که حتی توی آینه هم نمیخوای خودتو ببینی. هنوزم وقت هست شگفت خانم خودتو تغییر بده، وگرنه روزی که با عواقب این اعمال بدت روبرو بشی خیلی برات دردناک میشه. اجازه نده که اون روز برسه. هنوزم وقت داری که درستش بکنی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. گلزار
این بچه کجا رفته؟ از دست این پسر. تو؟ گلزار رو کجا برده بودی؟ از کی دارم دنبالش میگردم. نه ترس آبجی، گلزار دیگه هیچ جایی نمیره. قبلا که باباش بهش سیلی زده بود اومد پیش مامانش، ولی الان که مامانش سیلی زده بیچاره جایی نداره بره. اینجور بچه ها مجبورن به سیلی عادت کنن. اینجا هم سیلی، اونجا هم سیلی، اینجا هم تنفر، اونجا هم تنفر. این بچه دیگه از اسم ازدواجم میترسه. اینجور بچه به دنیا آوردن چه فایده داره؟ که ازش یه مرده متحرک بسازی؟ هنر اصلی این نیست که بچه به دنیا بیاری. هنر اصلی زندگی کردن با اوناست که شما و داداش بلال اونو بلد نیستین. معذرت میخوام گلزار، نمیدونم چرا اون رفتار از من سر زد. دیگه نه دست رود بلند میکنم و نه دعوت میکنم. لطفا منو ببخش. रुख पे लिखी है बचपन कहानी, بیا بریم. बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ। पर्दों के पीछे एक आंगन है, उस आंगन में अकेला हूँ। दिल क्या चाहे दिल क्या चाहे, किस दिल की ना मानी, रुख पे लिखी है। چیو پنهان میکنی؟ چیو دارم پنهون میکنم؟ تو چرا از اون اتاقت بیرون اومدی؟ دوباره برگرد. اگه لازم بود تو کارای من دخالت بکنی خبرت میکنم. چرا سیم کارتو در آوردی؟ من گفتم که به کارم کاری نداشته باش. تو الان واسه کسی پیام فرستادی نه؟ آره، هر روز 10 تا پیام میفرستم. کجاش اینقدر عجیبه؟ امروز چرا از من بازجویی میکنی؟ هی بابا، امروز بالاخره تونستم مچتا رو بگیرم، هرچند که هیچی واسط مهم نیست. داری یه آتیشی میسوزونی که اینجوری رنگت پریده. با کشیدن سیم کارت پیاما از گوشی پاک نمیشن. آقا بلال، بچه‌تون پیش ساراست. اگه میخواین بچه‌تون رو صحیح و سالم ببینین، اونو از ظلم سارا و مامانش نجات بدین. یه خیرخواه شما. شگفته، تو چی کار کردی؟ قولتو با سارا شکوندی؟ اون خیلی ناراحت میشه. کدوم پیام؟ ها؟ کدوم پیام؟ چه مدرکی داری من پیام فرستادم؟ حذف شد. شاید بتونی از گوشی پاکش کنی، ولی از قلب و ذهن آدما نمیتونی هیچی رو پاک کنی. خود من به سارا همه چیزو میگم. آرومتر بگو. ببین، چرا عصبانی میشی؟ بیا اینجا بشین دیگه. آقا، اگه که خوبم یا بدم، هر جوری که هستم، بالاخره شریک زندگیتم، نه؟ بیشتر از 30 ساله که زندگی مشترک داریم. من میدونم شاید ازم عصبانی باشی، اما توی گوشه از قلبت بالاخره برام مهربونی هست، مگه نه؟ من میدونم تو هیچ وقت نمیذاری من جلوی بچه ها و سارا شرمنده بشم. آقا، من پیش التماس میکنم، دهن تو بسته نگه دار. تو رو جون من، تو زندگیم اولین بار ازت چیزی میخوام. این رازو تو قلبت دفن کن.
محض رضای خدا. من میدونم تو قلب خیلی بزرگی داری. من برات آب میارم بخوری. چرا آب میوه‌تو نمیخوری؟ راستش بعد از نهار نوشیدنی سرد نمیتونم بخورم. به نظرم الان تایم نهارمون دیگه تموم شده. شما میوه‌تون رو بخورین، من منتظر میمونم. بگو ببینم، اگه دوست نداری با هم بیرون بیای یا با هم غذا بخوری، پس چرا با هم میای بیرون آخه؟ چون شما و مامان با همکاری هم دارین از ضعفم سوء استفاده میکنین. اون منو مجبور کرده که با شما بیرون اینور اونور برم. اما ببخشید سارا، من با همکاری مامانت هیچ کاری نمی کنم. خودت میدونی که من ازت خوشم میاد. واقعا؟ آدما وقتی کسی رو دوست دارن ابراز علاقه میکنن، راضیش میکنن، مجبور نمیکنن. و شما چی میدونین؟ که بعد طلاق یه زن از چه بحران سختی میگذره. اون به این راحتی میتونه یه مرد رو فراموش کنه و با مرد دیگه وارد رابطه بشه؟ زندگیم به هم ریخته، بچه‌هام سرگردونن و من دارم کار میکنم که حواسم از این چیزا پرت بشه، نه اینکه بخوام با کسی بیرون قرار بذارم. و اگه واقعا منو دوست داشتین میفهمیدین که دارم چه بحرانی رو پشت سر میذارم. چون اونجوری که به نظر میرسم اصلا اونجوری نیستم. و شما میدونین مشکل چیه؟ شما ظاهر منو دوست دارین، باطنمو نه. امیدوارم که فهمیده باشین منظور من چیه. به نظر من باید برین شرکت و منم برم خونه. بیا من خودم میرسونمت خونه. خیلی ازتون ممنونم، من خودم میرم. ممنونم. بلال، همه پرونده ها امضا شد. ببینش. مرسی. میگم چند دقیقه استراحت کن، خسته شدی. آخه میدونی به خاطر گم شدن گلزار خیلی از کارم عقب مونده. اصلا نمیتونم استراحت کنم. گلزار پیدا شد دختر. واقعا؟ حالا کجاست؟ فعلا که خونه ساراست، اما ازت یه خواهشی دارم. مواظب مونا باش. من باید برم ببینم ماجرا چی بوده باشه. نگران نباش. خیلی ممنونم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. فکر کنم بلال اومده. آقا میرم در رو باز کنم. اگه اومد پرسید من میگم که هر کی تماس گرفته اشتباه تماس گرفته. آقا تو لطفاً چیزی نگو باشه. من میرم در رو باز کنم. ای بابا، سلام علیکم. دختر تویی؟ چرا اینقدر زود اومدی؟ تو که با عابد رفته بودی بیرون. یعنی شما از تمام برنامه‌های من و عابد خبر دارین؟ شما کار دیگه ندارین؟ من کجا از لحظه تو خبر دارم دخترم؟ پس شما از کجا میدونی من با عابد رفته بودم بیرون؟ شما فکر میکردی من رفتم شرکت. ای بابا، چرا داری بازجویی میکنی؟ از دهنم در رفت دیگه. کافیه مامان، دیگه بسه. دیگه شورشو در آوردین. من الان و همین لحظه با گلزار از این خونه میذارم میرم. و اگه نذاریم برم اون کارم ول میکنم و میرم دنبال یه کار دیگه. قبلا از دست بلال اونجا شکنجه میشدم. الان شما داری منو شکنجه میکنین مامان. پس نقش من چیه؟
اصلا نمیفهمم من کیم. اما دیگه کافیه. دیگه نمیخوام به دست شما شکنجه بشم. من از اینجا میرم. سارا دختر حرفمو گوش کن. گلزار پاشو پسرم. مامان بذار بخوابم. هنوز با هم قهری؟ منم آدمم. از منم اشتباه سر میزنه. زود پاشو میخوایم از اینجا بریم. کجا میخوایم بریم؟ هر جایی که بشه، ولی دیگه اینجا نمیمونیم. و تو هم همینو میخوای مگه نه؟ شما خونه پیدا کردین؟ خونه هم پیدا میکنم. شاید امروز نتونم، ولی تا 3-4 روز دیگه پیدا میکنم. تو اون وقت تو هتل میمونیم، ولی دیگه اینجا نمیمونیم. ممنون مامان، خیلی دوست دارم. منم دوست دارم. پاشو زود دست و صورتتو بشور. پاشو. هنوز از پیام خبر نداره، ولی بازم میخواد خونه رو ترک کنه. اگه از اون پیام با خبر بشه چقدر ازت متنفر میشه. اصلا میتونی حدس بزنی؟ من حواسم بهش هست آقا، نگران نباش. تو فقط از دهنت حرفی بیرون نیاد. به جون من قسم خورده بودی نه؟ این یادت باشه. دخترم تو داری چی کار میکنی؟ واسه یه حرف کوچیک کسی خونشو ول میکنه؟ خونه بلالم واسه یه همین رها کرده بودم. همین حرفای کوچیکه که زندگی رو واسه آدم جهنم میکنه مامان. شکنجه کردن فقط با کشتن کسی نیست، بلکه از لحاظ ذهنی هم میشه. من از یه شکنجهگاه بیرون شدم و اشتباهی اومدم خونه شما. من میخوام زندگی کنم، میخوام یه نفس راحت بکشم. دیگه نمیخوام بیشتر از این شکنجه بشم. بریم گلزار. وا چت شده دخترم؟ آقا تو چرا ساکتی؟ به این بفهمون چرا داره این کارا رو میکنه؟ مامان شما چطور شده؟ بالاخره میذاری من با رضایت خودم زندگی کنم یا نه؟ دخترم تو کجا داری به رضایت خودت زندگی میکنی؟ تو داری به رضایت بلال زندگی میکنی و این کارایی هم که من دارم میکنم فقط به خاطر اینه که از طلسم اون جادوگر تو رو آزاد کنم. تو چرا حرفمو نمیفهمی؟ اما من فقط آزادی خودمو نمیخوام، بلکه آزادی گلزارم میخوام. داداش بلال، شما اینجا؟ شما سر من کلاه بزرگی گذاشتین. چند روز گلزار پیش شماست اما هیچی به هم نمیگین. کی به شما گفته که گلزار پیش ماست؟ بیا ببینش، خودت بخون. افروز حداقل من از تو و عمو سهیل این انتظار رو نداشتم. این شماره که مال هیچ کدوم از اعضای خانوادمون نیست. پس این کیه که از داخل خونمون خبر داره؟ من چطور بهت اعتماد کنم؟ باید برم خودم خونتون رو بگردم. داداش بلال، مامان اجازه نمیده که برین خونمون و اونجا رو بگردیم. اگه اون اجازه نداد پس من با پلیس میام. من بچه‌مو میخوام. باشه، شما اینجا وایسین، من میرم از مامان اجازه میگیرم. که تو بری ازش اجازه بگیری اونم بچه منو قایم کنه. دخترم تو نمیتونی با من همچین کاری بکنی. من مادرتم و بهت دستور میدم که وایستی. گلزار، من اصلا از تو انتظار نداشتم افروز. آبجی شما اشتباه فهمیدی. تو اینجوری نمیتونی بری داخل. تو بدون اجازه من پسرمو خونت قایم کردی، حالا نمیذاری برم تو اتاق ببینمش؟ اون پسر منم هست. پسرم، بلال پسرم، یه کاری میکنیم، میشینیم و حرف میزنیم.
من نمیخوام قیافه این آدم رو ببینم. بعد شما میگی من بشنم و باش حرف بزنم. شما بشینیم باش حرف بزنیم. من باش حرف نمیزنم. रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.